سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با بررسی سیستماتیک ارتباط بین مصرف قهوه و خطر سرطان پروستات و گیاه مفیدی رو در این زمینه برای شما معرفی خواهیم کرد. در یک بررسی سیستماتیک ارتباط بین مصرف قهوه و خطر سرطان پروستات بررسی شد. برای مردانی که هرگز در خطر سرطان پروستات نبودند به نظر می‌رسد قهوه محافظت خوبی را ارائه می‌دهد و هرچه بیشتر قهوه نوشیده شود تأثیر آن بیشتر است. اکنون در اینجا یک سوال متفاوت وجود داره: اگه قبلا خطر سرطان پروستات وجود داشته باشد چطور؟ آیا نوشیدن قهوه با خطر پیشرفت بیماری مرتبطه؟ یک مطالعه در سال 2021 با هدف پاسخ به این سوال انجام شد. یک تیم تحقیقاتی از دانشگاه کالیفرنیای سان فرانسیسکو داده‌هایی رو در مورد 1557 بیمار که در خطر سرطان پروستات بودند جمع‌آوری کردند که به طور متوسط 28 ماه از زمان پر کردن پرسشنامه این بررسی گذشته بود. تیم تحقیق موارد رو بر اساس مصرف قهوه کافئیندار و بدون کافئین و چای‌های غیر گیاهی و گیاهی بررسی کردند. علاوه بر این، محققان افراد سیگاری رو فاکتور گرفتند: کسانی که هرگز سیگار نکشیدند یا قبلا ترک کرده بودند و یا هنوز سیگار مصرف می‌کردند. برای کسانی که قهوه مصرف نمی‌کنند، خبر خوب این بود که محققان گزارش دادند که در میان مردان غیر سیگاری مبتلا به سرطان پروستات موضعی، مصرف متوسط قهوه و چای با خطر پیشرفت سرطان پروستات مرتبط نبود. با این حال اگه فردی هستید که قهوه می نوشید و سیگار می کشید، وضعیت فرق می کند، چون طبق گزارش منتشر شده مصرف قهوه پس از تشخیص با افزایش خطر پیشرفت در بین سیگاری ها همراه بوده است. ظاهراً سیگار کشیدن هر گونه اثر محافظتی قهوه در برابر خطر سرطان پروستات رو از بین میبرد. با توجه به دانستنی‌های قبلی، مضرات سیگار نه فقط در ریه ها، حتی فواید نوشیدن قهوه همونطور که محققان ذکر کردند بر پروستات رو از بین خواهد برد. اگه کسی مبتلا و یا در آستانه سرطان پروستات می باشد و سیگار می کشد، این اثبات علمی دلیلی مهم برای ترک استعمال دخانیات رو ارائه میده. همینطور محبوبیت مصرف قهوه در جوامع غربی در حال رشد و بیش از 400 میلیارد فنجان قهوه در سراسر جهان مصرف می شود. نوشیدن قهوه چه بدون کافئین و چه معمولی بالاترین سطح آنتی اکسیدان رو در هر فنجان نسبت به هر نوشیدنی دیگری داراست. یک فنجان قهوه برای شروع روز کاری فواید زیادی برای سلامتی داره. آنتی اکسیدان های آن میتونه روند پیری رو کند و به نظر میرسه که اثر پیشگیرانه‌ای برای انواع بیماری ها دارد. قهوه با کاهش خطر ابتلا به دیابت نوع دوم مرتبطه. ممکن است خطر ابتلا به بیماری پارکینسون رو هم کاهش بده و برخی از مطالعات مشاهده کردند که ممکنه به مشکلات حرکتی بیماران هم کمک کند. نوشیدن مقادیر متوسط قهوه فواید قلبی رو به همراه داره، از جمله خطر کمتر نارسایی قلبی. بنابراین شاید تعجب برانگیز باشه که مصرف قهوه چه تأثیری بر خطر سرطان پروستات داشته باشه. مطالعه اخیر در شانگها مروری بر 13 مطالعه منتشر شده در مجموع 34105 مورد بیمار گزارش شد. محققان مصرف روزانه قهوه که از بالاترین تا کمترین میزان مصرف رو با خطر ابتلای پیشرفت سرطان پروستات غیر پیشرفته و پیشرفته را که معمولاً به رشد در خارج از غده پروستات و بیماری کشنده منتهی می شود مرتبط داشتند. جالب این که یافته های آنها به موازات مطالعه‌ای است که 4 سال پیش توسط تیمی از دانشکده بهداشت عمومی هاروارد گزارش شد. اساساً به نظر می رسد که قهوه اثر محافظتی در برابر سرطان داره. مطالعه شانگهای نشان داد که حتی مصرف کم قهوه نیز اثر پیشگیرانه کمی داره، اما خطر ابتلا به پیشرفت سرطان پروستات به ازای هر 2 فنجان اضافی در روز 2.5% کاهش می‌یابه.
دانشگاه هاروارد بیشترین مزیت در جلوگیری از ابتلای پیشرفته سرطان پروستات پیشرفته را ارائه داد. آنها نشان دادند که نوشیدن 6 فنجان قهوه یا بیشتر در روز شانس ابتلا به سرطان پیشرفته پروستات رو تا 50% کاهش می‌دهد. هر دو تحقیقات شانگهای و هاروارد با فراخوان برای تحقیقات بیشتر به پایان رسید. یکی از دلایل تایید این یافته‌ها اینه که دلایل علمی نشان می‌دهد که شناسایی ترکیبات دقیق قهوه اثرات مثبتی داشتند و بررسی سیستماتیک انجام شده مکانیزم‌های دقیقی از تأثیر قهوه رو ثبت کردند. همینطور دو فرضیه در این مورد قابل توجه هستند. اول اینکه اثر ضد التهابی قهوه با ابتلا به سرطان پیشرفته پروستات و التهاب مزمن پروستات مرتبطه و دوم اثر تعدیل کننده بر تولید انسولین داره زیرا سطوح بالای انسولین ممکنه با افزایش خطر ابتلا به سرطان پیشرفته پروستات مرتبط باشند. همینطور گیاه شوکران یکی از گیاهان مفیدی است برای بزرگی پروستات. در واقع تنتور گیاه شوکران با افزایش تدریجی دوز استفاده می شود، به این صورت که در روز اول درمان یک قطره در 150 میلی لیتر آب حل شده و صبح ناشتا میل می شود، روز بعد 2 قطره و به مرور زمان بیشتر می شود. وقتی دوز به 40 قطره رسید باید دوز رو کاهش دهید. در طی 40 روز دوباره به 1 قطره می رسید و دوره درمان تکمیل می شود. علاوه بر این گیاه شوکران نیز مانند اکثر گونه‌های خانواده کاج دارای محتوای ویتامین C بالایی است. برای تهیه 1 فنجان چای شوکران لازمه که نصف کف دست گیاه خشک شده شوکران رو به مدت 10 تا 12 دقیقه در آب داغ جوش دم کنید. سپس از یک صافی فیلتر برای بیرون آوردن برگ‌ها و شاخه‌ها استفاده کنید و برای این کار میتونید از فیلتر قهوه هم استفاده کنید و بعد از صاف کردن چای آن را بنوشید. از گیاه شوکران برای درمان مبتلا به پروستاتیک به صورت تنتور محلولی است برای میکروکلسترها یا به صورت خشک دانه هم استفاده می شود. در این حال مراقب عوارض جانبی آن هم باشید. عوارضی مانند علائم مسمومیت، سردرد، حالت تهوع یا سرگیجه شده به وجود بیاد. در صورت آشکار شدن این علائم باید سریعاً مصرف این گیاه رو قطع کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دید و همینطور خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.